چند تا شبهه تو بحث کارآمدی نظام جمهوری اسلامی مطرح هست که ما باید به این شبهات بپردازیم و آنها رو به صورت علمی بررسی بکنیم. هرچند فاصله بین بایدها و واقعیتها وجود داره و وجدانهای آرمانخواه طبق نظر مقام معظم رهبری مد ظله العالی، فاصله بین بایدها و واقعیتها و چشم امید به شما جوانان عزیز هست. انشاءالله در عرصه‌های علم و پژوهش و تحقیق انشاءالله بدرخشید و خلاهای موجود رو آتش به اختیار پر بکنید و مسائل کشور رو جلو ببرید. اما سه تا شبهه در بحث کارآمدی نظام مطرح میشه که اولین شبهه بحث رشد جمعیت یا عدم رشد جمعیت هستش. ببینید ما میگیم که خب اگر خب مثلا شما میبینید توی سال بین 58 تا سال 68 ما یک دوره افزایش سریع و فوق‌العاده نرخ جمعیت رو داریم که دوره بسیار ویژه هست. خب این رشد جمعیت باعث شد که منابع کمتر بشه، بالاخره امکانات کمتری به مردم برسه. به همین خاطر خب به بحث تهدید موالید در واقع در اون سالها ما می‌بینیم که پس از اون سالها میاد و مطرح میشه و خب حالا شعارهای هم داده میشه. یک دوره کاهش سریع و فوق‌العاده نرخ جمعیت با شاخص 1.2% داریم از سال 68 تا الان که در واقع این کاهش نرخ رشد جمعیت خب قاعدتاً چون کنترل نشد و مردم یه مقداری به بحث فرزندآوری کمتر اقبال کردن، خب قاعدتاً ما با مشکلاتی از نظر نیروی انسانی مواجه هستیم و انشاءالله جوانانی که ازدواج نکردن ازدواج کنن که قاعدتاً فرزندان صالح و سالمی رو به جامعه خودشون تقدیم بکنن و کسانی هم که ازدواج کردن انشاءالله افزایش جمعیت رو مد نظر داشته باشن و مبحث فرزندآوری رو به صورت جدی انشاءالله دنبال بکنن. ببینید ما وقتی که میخوان رشد جمعیت رو بیان و خب یک شاخصی قرار بدن، فقط میان به اون دوره اول که در واقع در دهه 60 تقریبا میشه بگی از سال 58 تا 68 فقط میان همون قسمت رو مد نظر قرار میدن که کشور در شرایط بسیار حساس و بحرانی جنگ قرار داشته و خب قاعدتاً نمیتونست اقداماتی رو برای کنترل رشد جمعیت به دست بگیره. خب حالا ما می‌بینیم تو سال 65 پس از اینکه اولین سرشماری جمعیت پس از انقلاب که هر 10 سال یک بار انجام میشد و نتایج اون سال 66 ارائه شد، مسئولان نظام برای اولین بار متوجه نرخ رشد بالای جمعیت شدن و حالا تا قبل از اون به خاطر جنگ و اینکه کشور در شرایطی نبود که بتونه برای امثال این مسائل طرحی ارائه بکنه، خب نتیجهش در واقع این شد که خب حجم زیادی از جمعیت وجود داشته باشن و ترکیب امکانات در این جامعه آنچنان که باید شاید به وجود نیاد. خب قاعدتاً نه از اون ور بوم باید بیفتیم نه از این ور بوم دیگه. خب ما در دوره حاضر هم می‌بینیم که نرخ باروری به شدت کاهش پیدا کرده و ما جمعیت در واقع جوانمون رو به کاهش هست. خب شاید الان در حال حاضر ما خیلی این مسئله رو درک نکنیم. شاید الان بگیم خب خیلی جوان داریم بیکارن، این همه جوان توی دانشگاه‌ها دارن درس میخونن. خب اون یک سری از اون مسائلیه که شبهه برای آدم به وجود میاره دیگه. خب اینها چطور مثلا بیان میکنن که خب حتما باید افزایش جمعیت داشته باشیم؟ چرا میگم که فرزندآوری بکنید؟ ببینید بحث فرزندآوری این نیست که در واقع جامعه بخواد به یک سمتی بره که خب حالا انسان‌های دیگری رو به جامعه ما اضافه بکنیم با این همه مشکلات گرفتاری‌ها. ببینید ما بحثمون اینه که اگر از الان به فکر افزایش جمعیت و فرزندآوری نباشیم، قاعدتاً سالهای پیش رو سالهای بسیار سختی خواهد بود. چرا؟ به خاطر اینکه ما نیروی کار جوانمون به شدت کاهش پیدا میکنه. اگر الان میبینید که جوانانی هستند که بیکار هستند یا مشکلاتی دارن و عملاً خلاف این حرف هست، به خاطر اون رشد سریع جمعیت در دهه 60.
در سال 58 تا 68 تقریبا جمعیت آنچنان افزایش پیدا کرد که الان دهه 60ها به قولی پرچمدار این دوره هستن و باعث شدن که ما فعلا کاهش جمعیت رو خیلی محسوس درک نکنیم. به همین خاطر لازم هست که حتما فرهنگ فرزندآوری در جامعه رواج پیدا میکنه و این رو ما مثلا تا چند دهه آینده اگر فکری براش دیده نشه و در واقع فرزندآوری افزایش پیدا نکنه تا چند دهه آینده ما متاسفانه ممکنه با رکود صندوق‌های بازنشستگی رو داشته باشیم، ممکنه با کمبود نیروی انسانی مواجه بشیم و مجبور بشیم مثل قبل از انقلاب خب واقعاً تو بعضی از حوزه‌ها مجبور شیم نیروی کار رو از خارج از کشور وارد کنیم. خب اون زمانش ما این نیروها رو داشتیم اما باز وارد می‌کردیم، زمینه علم و تکنولوژی رو پیشرفت نکرده. الان تکنولوژی داریم، پیشرفت داریم، همه چی داریم، فقط می‌مونه مبحث رشد جمعیت که اون هم مردم عزیزمون باید به فکرش باشن و جز مردم کسی نمیتونه برای این مسئله کاری انجام بده. پس اولین شبهه در مورد افزایش و کاهش نرخ رشد جمعیت هست که در این دوره میگن آقا اگر این همین مشکلات هست، اگه قرار حل بشه باید جمعیت کم بشه، چرا اینقدر میگه جمعیت زیاد بشه. این اولین شبهه بود که قطعا ما باید برای به فکر آینده ایران اسلامیمون باشیم و برای آیندگانمون و برای افرادی که میخوان بیان انشاءالله نیروی کار جایگزین داشته باشیم که با مشکلات بعدی مواجه نشیم. بحث بعدی و شبهه بعدی ارزش پول ملیمون هست. خب الان ما میبینیم هر روزی که میگذره برابری ریال ما با دلار هی داره بالا پایین میشه، هی داره مثلا پول بی‌ارزش‌تر میشه، دلار بالاتر میکشه، اجناس گرونتر میشه. ببینید یکی دیگه از مواردی که معمولا در مسئله کارآمدی نظام جمهوری اسلامی و کارگزارانش به عنوان دلیل نقض مطرح میشه همینه دیگه. خب میگن که ارزش ریال در برابر دلار آمریکا که در سال 57 1 به 70 بوده، 1 دلار معادل 70 ریال بوده، الان مثلا برابر با چقدر؟ مثلا برابر با مثلا هر هزار چی میگن هر دلاری تقریبا حدودش مثلا 30 تا 35 تومن کمتر بیشتر، حالا بالا پایینه دیگه بر اساس قیمتی که موجوده. مثلا سال 84 1 به 9 بوده، مثلا 1 دلار معادل 900 تومن بوده، یعنی بیش از مثلا 130 برابر ارزش پول مثلا سال 84 کاهش پیدا کرده، الان چقدر کاهش پیدا کرده. اینا همه مسئله‌ایه که ما داریم بیان می‌کنیم و میگیم خب در واقع به دلیل نقض میگن که بله کارآمدی نظام کمه چون ارزش پول ملی حفظ نشده. حالا بررسی مسئله نیاز داره ما چند تا نکته مورد توجه قرار بدیم که می‌خوایم به صورت علمی رو پاسخ بدیم این شبهه رو دیگه. اول اینکه ارزش واقعی پول ملی کشور در مقابل دلار تو سال 57 70 ریال نبوده. اینو به طور مصنوعی و برخلاف مصالح ملی پایین نگه داشته بودن. اسناد موجود از برنامه اقتصادی در سال 1980 میلادی یعنی 1358 شمسی رقم رسمی برابری ریال به دلار 500 ریال اعلام میشه، 50 تومن. خب دومی که بله یه بار وارد خارج مجازات وارشید مشکل نداره. دومی که الان هم برخی کار دهه 80 حدود مثلا 500 تومن بوده، لکن به دلایلی که قابل بحث هست این عدد بالا نگاه داشته شده. خب مثلا تو دهه 80 تو سال 84 حدوداً صندوق بین‌المللی پول ارزش واقعی برابری ریال ایران با دلار آمریکا رو مثلا 2300 ریال 230 تومن اعلام کرده. بنابراین اگر واقع بینانه قضاوت کنیم پول ملی ما در طول بیش از چندین دهه، حالا مثلا تا دهه 80 20 و چند سال با وجود مشکلاتی مثل تحریم اقتصادی، حالا من میبرم دهه 80 به خاطر اینکه ما دیگه از بحث جنگ اومدیم بیرون، یه سری پیشرفت‌ها کردیم، رشد کردیم، با اون موقع مقایسه میکنم الان هم که دیگه تکلیفش روشنه. ما مشکلاتی مثل تحریم اقتصادی رو داشتیم، جنگ 8 ساله رو داشتیم و موارد دیگری که حالا قبل از این خیلی توضیحش دادیم.
حدوداً 10 برابر و اگر ملاک اعلام صندوق بین‌المللی پول بدیم کمتر از 5 برابر تا دهه 80 مثلا ما کاهش داشتیم. حالا اگر این رقم رو با کشورهای همسایه که شرایطی بسیار بهتر از ما داشتن مقایسه بکنیم میتونیم میزان توانمندی و کارآمدی نظام جمهوری اسلامی رو بسنجیم. ببینید در کشور همسایه شمالی ما که قبلا اتحاد جماهیر شوروی بوده و الان کشورهای حوزه خلیج در واقع دریای خزر هست، در سال 1980 یک روبل معادل 1.3 دلار آمریکا بوده. ولی از همون زمان 1980 تا دهه مثلا 80 میلاد در واقع شمسی خودمون درست شد، تو کشور روسیه به عنوان جانشین شوروی سابق شاهد کاهش بیش از 40,000 برابری ارزش پول ملی این کشور هستیم. خب این در حالیه که این کشور نه شاهد جنگ فراگیر بوده تو اون زمان که خانمانسوز باشه، ولی ایران جنگ خانمانسوز داشته، نه از تحریم اقتصادی غرب رنج می‌برده. ما الان تحریمی، جنگ دور برمون، همه دنیا به خونمون تشنه. خب تازه اون کشور روسیه یا اون شوروی سابق از حمایت‌ها و کمک‌های اقتصادی غرب هم برخوردار بوده و شرایط درآمدها و هزینه‌های اون هم برخلاف ایران تغییر چندانی نداشته، اما 40,000 برابر ارزش پول ملیش توی همچین شرایطی که ما داریم پایین اومده. هر کشوری تو شرایط ما قرار بگیره قاعدتاً خیلی بیشتر از این ارزش پول ملیش کاهش پیدا خواهد کرد. اما ما متاسفانه در واقع فقط نشستیم داریم بیان میکنیم که بله ارزش پول ملیمون اومد پایین، دیگه شرایط حاشیه‌ای که باعث ایجاد این شرایط شده رو نمیبینیم. هرچند طبق تصریح در واقع رهبر عزیزمون اونجایی که مسئولین رویگردانی میکنن از اصول اساسی انقلاب ما اونجا به مشکل میخوریم. پس ما بسیار از مشکلاتمون مال رویگردانی از مسئولینه، مال در واقع چالش‌های درونیه. چالش‌های بیرونی اثر دارن، بی اثر نیستن، اما اگر چالش درونی که مسئولینی که باید بیان طبق اصول تصمیم بگیرن وجود نداشته باشن یا اگر وجود دارن کارشون درست انجام نمیدن، قاعدتاً مشکلات خارجی هم قد علم میکنن و خود نشون میدن. اما اگر ضعف مدیریتی در جامعه ما نباشه قاعدتاً مشکلات خارجی یا دیده نخواهند شد یا اگر هم دیده باشن اثر بسیار اندکی دارن. این هم گفتم که ما نمیخوایم همه تقصیر رو بندازیم گردن در واقع دشمن و بگیم خب دیگه همش کار آمریکاست دیگه. نه، ضعف مدیریتی داخلی هم وجود داره و این رو به صراحت رهبر عزیزمون در بیانیه گام دوم تاکید کردن و از شما جوانان میخوام که در واقع ورود کنید به میدان و چنین زمینه‌هایی رو از بین ببرید ان شاء الله. نکته بعدی ببینید مثلا همین عراقی که الان کنار ما هست تا جنگ اول خلیج فارس که سال 1990 میشه به خاطر کمک‌های بی‌دریغ غرب و کشورهای عربی از هیچ مشکل اقتصادی عمده رنج نمی‌برد. پس این اشغال کویت و تحریم غرب در سال 1990 دچار مشکلات عظیمی شد، به طوری که در عرض کمتر از 2 ماه ارزش پول ملیش حدود 800 برابر کاهش پیدا کرد. یعنی یه دینار عراق که قبل از اوت 1990 آغاز جنگ خلیج فارس معادل 3.5 دلار آمریکا بود تا قبل از مارس 2003 آغاز اشغال عراق توسط آمریکا و انگلستان به 1 دینار معادل 0.005% دلار آمریکا تنزل پیدا کرد. یعنی به عبارت دیگه ارزش دینار عراق پس از جنگ دوم خلیج فارس 7000 برابر کاهش پیدا کرد. البته کاهش ارزش پول ملی عراق پس از اشغال فوریه 2003 دیگه اصلا قابل محاسبه نیست. خب در همین راستا میتونیم به ترکیه هم اشاره بکنیم که نرخ تورم در کشوری مثل ترکیه با وجود اینکه از هیچ بحران سیاسی، نظامی و اقتصادی عمده رنج نمیبره، در واقع ما می‌بینیم که در کش و قوس هست و در زمان‌های ارزش پول ملیش به شدت میفته. خب این یک چیز طبیعیه. ببینید ما در یک کشوری قرار داریم که دور تا دور می‌جنگه و خیلی ها برای اینکه منابع استراتژیک ما رو به دست بگیرند در واقع خودشون مستقیم یا غیر مستقیم دارن با ما می‌جنگن و تمامی بدخواهی‌های خودشون به آمریکا، انگلستان، اسرائیل و کشورهای دیگه دارن برای ما به کار میبرن. کشورهای دور و بر ما رو اجیر میکنن مثل عربستان، کشورهای دیگه برای اینکه به ما ضربه بزنن. دور تا دور ما منطقه نظامی ایجاد میکنن برای اینکه بتونن
ما رو از پا در بیانن و به منابع ما دسترسی پیدا کنن. پس ببینید در یک همچین شرایط سخت استراتژیکی که ما قرار داریم و جز نیروی ایمان ایران و ایرانیان و جز رهبری درست و الهی در واقع مقام معظم رهبری مدظ الله العالی و جز این استحکام و همبستگی که ما ایرانیان غیور با هم دیگه داریم، هیچ چیزی دیگری نمیتونه ما رو در این شرایط حفظ بکنه. و الان این ارزشی که حالا پول ملیمون در ازش کم میشه، قاعدتاً به نسبت اتفاقاتی که دور بر ما در سالهای پیش از این افتاده و کشورهایی در شرایط حتی به واقع کمتر از شرایط ما قرار گرفتن، خیلی بیشتر از این ارزش پول ملیشون کاهش پیدا کرده. اما این رو بازم دارم میگم، اگر مسئولین دلسوزی داشته باشیم که در اساس اصول اساسی این انقلاب عمل بکنن، قاعدتاً این مشکلات رو خارجی چالش‌های بیرونی موقعی میتونن ارزندن بکنن که چالش‌های درونی وجود داشته باشن. اما اگر چالش‌های درونی نباشه، قاعدتاً چالش‌های بیرونی خیلی جای نماز ندارن. اما این رو بدونید عزیزان که دور تا دور ما جنگه، ما در یک محاصره اقتصادی سیاسی فرهنگی هستیم و به مدد خداوند، به رهبری رهبر عزیزمون و با یاری شما مردم عزیز جوانان غیرتمنده که تونستیم تا الان روی پای خودمون بایستیم. پس این شبهه دوم در مورد کاهش در واقع ارزش پول ملی. اما این شبهه سومی هست که الان ما خیلی روش دست پنجه داریم نرم میکنیم، در مورد افزایش قیمت‌ها و قدرت خرید مردمه که الان قیمت‌ها داره روز به روز افزایش پیدا میکنه، قدرت خرید مردم به شدت داره پایین میاد. خب یکی از اون نکاتی که در قضاوت افراد نسبت به وضع موجود تاثیر منفی بر جای گذاشته، ارزانی‌های قبل انقلاب و گرانی بعد انقلابه. خب این مسئله از دو تا جهت باید مورد توجه بگیریم. ما داریم ریشه‌ای بررسی می‌کنیم. اصلا بحث تعصب و بحث این که بخوایم حالا یه طرف رو بگیریم یک طرف رو بزنیم نیستش، داریم منصفانه راجبش شرایط صحبت میکنیم. ببینید ما اگر میگیم صحبت علمی باشه سر همینه، یعنی بیایم بر اساس آمار، ارقام و مسائل علمی با هم صحبت بکنیم. ببینید اون دو تا جهتی که ما باید در نظر بگیریم اینه که تو بحث افزایش قیمت‌ها و قدرت خرید، کاهش قدرت خرید مردم، ببینید اولی که از جهت سیاست‌های اقتصادی توسعه کشور این سوال مطرح میشه که چرا قبل از انقلاب قیمت کالاها ارزون بوده، بعد انقلاب گرون شده. بررسی‌ها نشون میده که یکی از عمده‌ترین دلایل این امر اعمال تعرفه‌های گمرکی پایین از سوی رژیم شاهنشاهی نسبت به کالاهای وارداتی خارجی در قبل انقلاب و افزایش این تعرفه‌ها بعد انقلاب بوده. به عبارت دیگه در نتیجه اعمال تعرفه‌های گمرکی پایین، کالاهای خارجی به وفور و با قیمت بسیار نازل در بازار در واقع پیدا میشد، یافت میشد. خب این سیاست اقتصادی نامناسب در جهت تضعیف تولیدات داخل، افزایش وابستگی اقتصادی کشور که حالا به قدرت‌های صنعتی وابسته بشن، تامین بازار برای قدرت‌های صنعتی بوده. چون در چنین شرایطی تولید کننده نوپای داخلی و کم تجربه امکان رقابت با تولید کننده توانمند و مجرب خارجی رو پیدا نمی‌کنه و به راحتی از صحنه رقابت خارج میشه. خب حضور در اصل تولید رو دیگه مردم به صرفه نمی‌دونه تولید کننده داخلی. به همین جهتی که ارزانی کالاها به معنای عرفی اون یکی از بزرگترین موانع رشد و توسعه اقتصادی در جوامع، به خصوص در جوامع در حال توسعه تلقی میشه. البته این رو هم بگم ما از اون ور بوم باز نیفتیم. ما این که ما میگیم باید در واقع تعرفه ها بالاتر بره که از تولید کننده داخلی حمایت بکنیم و ارزان نگه داشتن ضربه میزنه، اینو اقتصاددانا خوب میفهمن. یعنی چیزی نیست که ما بخوایم یک مسئله رو بگیم فرض توجیه، آنها میدونن که ما باید بازار عرضه و تقاضا رو متناسب کنیم. یعنی جایی که قیمت‌ها به شدت پایین باشه دیگه تولید کننده رقابت نمی‌کنه بیاد تولید بکنه. چرا؟ چون سودی نمیبره. خب اون تولید کننده برای اینکه یه سودی ببره زندگیش به چرخه اومده یک کار تولیدی رو انداخته. شما الان خودت برید توی بازاری ببینید مثلا با 1,000,000 تومانی که شما سرمایه مثال میزنم میذاری اونجا، میتونی مثلا ماهانه چه میدونم مثلا 100,000 تومان داشته باشی. درست شد؟ میری یه جایی با همون 1,000,000 تومان میتونی 2,000,000 تومان درآمد داشته باشی.
خب قاعدتا کجا میرید؟ همش هم حلال باشه. حالا تو مثال جای مناقشه نیستی که قاعدتا اونجایی که میتونی از 1 میلیون 2 میلیون در بیاری میری، نمیری اونجایی که از 1 میلیون تومان میتونی 100,000 تومان در بیاری. خب این اصل عقلی پذیرفته شده است. پس بازار عرضه و تقاضا باید متناسب نگه داشته بشه. در برخی از موارد نامتناسب و نامتوازن رشد کرده، یعنی یه جاهای اونقدر قیمت اومده پایین که دیگه تولید کننده در شکست رو رفته کنار، یه جایی اونقدر رفته بالا که دیگه مردم نمیتونن بخرن. این مشکلات ببینید اینها چیزایی که باید اون مسئولی که میاد میشه رئیس دولت، این کسی که میاد میشه نماینده مجلس، رئیس مجلس یا هر جایی که میتونه تصمیم گیر باشه تو این زمینه، او باید کار رو درست پیش ببره. باید مسئولین به کار بگماریم که با اصول اساسی انقلاب میخونه کارشون و توانمندیشو دارن. درست شد؟ پس ما باید حواسمون باشه که ارزانی کالاها به معنای عرفیش خودش یکی از بزرگترین موانع رشد و توسعه اقتصادیه. دیگه رغبتش از ورود به بازار برای افرادی که میخوان سرمایه‌شون رو به کار بگیرن میگیره. چون ارزانی غیر معقول موجب تضعیف موقعیت تولید کننده و در نهایت تضعیف تولیدات داخلی میشه. به همین خاطر در اکثر کشورهای پیشرفته اقتصادی گرانی هم وجود داره. برای مثال مثلا تو دهه 80 بانک جهانی برای چندمین بار توکیو پایتخت ژاپن رو به عنوان گرانترین شهر جهان اعلام میکنه. حتی در این کشور گاهی با ارزانی مبارزه هم میشه، چون با واقعی شدن قیمت هاست که میتونیم از تولید کننده داخلی حمایت کنیم و حمایت از تولید کننده داخلی هم در نهایت تامین منافع مصرف کننده داخلی رو به همراه داره. اما خیانتی که رژیم شاهنشاهی کرد این بود که تعرفه‌های گمرکی رو به شدت پایین آورد و کالاهای خارجی به وفور یافت میشد. خب قاعدتا وقتی کالای با کیفیت وجود داشته باشه با قیمت مثلا 1/10 مثلا قیمت کالای داخلی، دیگه کسی سراغ خرید کالای داخلی نمیره. از این طرف میگم با سوء مدیریت ها مسئله است. این نیست که ما بگیم خب بیایم از تولید کننده داخلی حمایت بکنیم، تعرفه گمرکی رو افزایش بدیم، قیمت رو در حد تعادل بیاریم بالا، درست شد. ولی از این طرف تولید کننده رو دیگه کاری باش نداشته باشیم، هر جور دلش میخواد تولید کنه. خب این بده دیگه. خب این میطلبه که اون مسئولی که اومده دلسوز باشه، اون نماینده مجلس نماینده تصمیم بگیره، اون رئیس دولتی که اومده، اون وزیری که اومده باید دلسوز باشه، باید دلش بسوزه، وام به اون تولید کننده بده، در خرید تجهیزات کمکش بکنه، به روزترین تجهیزات روز رو در اختیار این تولید کننده بذاره، با بهره پایین با نرخ پایین بهش وام بده، اینو خریداری بکنه براش، بیاره در اختیارش بذاره خط تولیدش به روز باشه. چرا نباید تولید کننده بتونه در از این حمایت برخوردار باشه؟ برخی از سیاست‌هایی که برخی از مسئولین رویگردان از اصول اساسی انقلاب دارن انجام میدن، کجاش در خدمت چنین چیزیه؟ انقلابی نمیخواد، جمهوری اسلامی نمیخواد. بسم الله، خود جمهوری اسلامی مطالبه داره از کسانی که مردم با رأی خودشون میارن رأس کار. چون بالاخره این چرخ اقتصادی رو بچرخه. پس ببینید این قدرت خرید مردم که ما داریم راجعش صحبت میکنیم مسائل زیادی داره. حالا نکته بعدی این مسئله از جهت قدرت خرید اکثریت افراد جامعه هم قابل تأمل و توجهه. بسیار میشنویم که گفته میشه در گذشته مثلا قیمت گوشت فلان مقدار بوده یا قیمت تخم مرغ چنان بوده که در مقایسه با قیمتی که الان هست بسیار افزایش پیدا کرده. مثلا طرف میاد یه دونه عکس میذاره، چه میدونم مثلا 4 تا پیکان، بعد این بر مثلا 1 کیلو مثلا برنج مثلا درست شد، مثلا میگه با پول اون ما میتونیم اینو مثلا بخریم. یه همچین کارهایی که الان متاسفانه توی فضای مجازی اینها هم باب شده و دارن میگن. ببینید میان این حرفا رو میزنن، میخوان نتیجه بگیرن که چون قدرت خرید مردم کاهش پیدا کرده و وضعیت مردم بدتر شده و خب دیگه میخوان کارآمدی نظام رو زیر سوال ببرن. تو پاسخ ما چی میگیم؟ ببینید در پاسخ باید توجه بکنیم که هم مشاهده عینی وضعیت جامعه و هم آمارها نشان از بهتر شدن نسبی وضعیت معیشت اکثریت افراد جامعه داره. به عبارت دیگه درسته که در گذشته قیمت‌ها پایین بوده ولی قدرت خرید مردم بسیار پایین‌تر از اون بوده. مردم پول نداشتن که بتونن این رو بخرن. خب قاعدتاً درآمدی که به دست مردم میرسیده خیلی برابر با اون نبوده. آمارها و بررسی‌های رسمی و غیر رسمی گویای اون هست که به غیر از برخی اقشار جامعه
اکثر مردم به خصوص صاحبان مشاغل آزاد از وضعیت معیشتی مناسبتری نسبت به قبل از انقلاب برخوردار شدن. البته این به این معنی نیست که الان عموم مردم وضعیت معیشتیشون مخدوبن و همه چی گل و بلبل و اینا، این نیستا، ولی به دلایل متعددی مثل تغییر الگوی زندگی که قبلا روی صحبت کردیم، الگوی مسکن، خوراک، پوشاک، لوازم منزل، گفتیم سطح طبقات از روستایی و پایین رسیده به شهری و بسیار بالا، درست شد، و به تبع اون افزایش سطح انتظار مردم از زندگی، ابراز نارضایتی و احساس محرومیت در اونها افزایش پیدا کرد. قرار بود زمان شاه هم هر کسی ازدواج میکنه مستقل بشه بره تو خونه آپارتمان شیک تازه ساز فلان، خب مسلمه اون موقع هم مشکل مسکن به وجود میومد، ولی کسی که ازدواج میکرد 20 خانواده داشتن توی حیاط با هم دیگه زندگی میکردن، هر کدوم توی یه دونه اتاق داشتن با هم دیگه زندگی میکردن. پس ببینید این سطح طبقات که میره بالا قاعدتا امکانات بیشتری رو میطلبه و میطلبه که مسئولین نظام بیشتر براش تلاش بکنن. خب ما می‌بینیم گفتیم در گذشته اکثر خانواده‌ها گسترده بودن، الان هسته‌ای شدن. در گذشته گفتیم اگه عروس یا دامادی به خانواده اضافه میشه توی یکی از اتاق‌های همون خونه جا میگرفت، اما الان عموما زوج‌های جوان دنبال مسکن مستقلن. در خصوص الگوی خوراک هم شاهد تغییرات اساسی در جامعه خودمون در واقع سالهای اخیر هستیم. در حدود مثلا 50-60 سال پیش قوت غالب خانواده‌های ایرانی نون بوده. برنج غذای عیانی محسوب می‌شده، یک کسی برنج گیرش نمی‌اومده که، در حالی که امروز الگوی خوراک اکثریت جامعه تغییر پیدا کرده، عموما برنج تو غذای روزانه‌شون جایگاه پیدا کرده. خب قاعدتاً با بالا پایین شدن قیمت برنج خب سطح زندگی مردم هم بالا پایین میشه دیگه. خب طرف نگاه میکنه میبینه باید برنج بخوره دیگه، قوت غالبش شده برنج، خب میاد چیکار میکنه؟ میبینه که برنج ایرانی کیلو 100 تومن که نمیتونه بخره، از اون ور برنج نیم دونه مثلا کیلو اینقدر که نمیتونه بخره، از این ور میاد سراغ برنج تایلندی و برنج هندی و اینجور چیزا و اینا، خب اونها رو میبینه قیمتش بسیار بالاست. میخواد یه دونه برنج هندی بخره دولتیش مثلا 185 تومن، اونور آزادش میدن مثلا 240-50 تومن، 370-80 تومن، حالا به نسبت کیفیتش. پس ببین الان برنج داره تامین میکنه قوت غالب مردم رو، اما پیش از این قبل از انقلاب نون قوت غالب مردم بوده. حالا آمارهای جهانی هم گویای بهتر شدن وضعیت رفاه مردم ما در سالهای پس از انقلابه. بر اساس آمار بانک جهانی 46% مردم ایران در سال 56 زیر خط فقر بودن. خب چرا اینا بررسی نمیشه؟ اما این رقم در سال مثلا 78 به 16% کاهش پیدا کرده، یعنی بیش از 2.8 برابر وضعیت رفاه جامعه بهتر شده. خب ببینید 78 تا 56. البته در این خصوص مباحث فراوان دیگری قابل طرحه که پرداختن به اونها دیگه فعلا توی این مجال نمی گنجه و ما به همین میزان اکتفا میکنیم. پس ببینید ما 3 تا شبهه روز رو جواب دادیم. چرا میگیم افزایش جمعیت؟ گفتیم. بحث این که ارزش پول ملی کاهش پیدا کرده، گفتیم مشکلش چیه. و مبحث سوم هم در مورد افزایش قیمت‌ها و کاهش قدرت خرید مردمه. ببینید الان ما درصد فقر جامعه‌مون اگر بر مبنای در واقع شرایطی که الان داریم، خب درصد فقرمون درصد فقر بالایی الان در حال حاضر، اما سطح عمومی زندگی مردم و دسترسی به امکانات سطح مطلوبی داره. ببینید الان افراد میتونن به امکانات دسترسی پیدا بکنن، یعنی دسترسی به امکانات الان راحت تر شده. یعنی مردم شاید مثلا یک زمانی پول به این صورت به دستش نمیرسید، حالا درسته پول ما بی ارزش هست شده و در واقع خدمتتون چرا این ارزش پول ملی کاهش پیدا میکنه، دلیل علمیش رو هم بیان کردیم. اما میخوام بگم که دسترسی به این میزان از نقدینگی در قدیم امکان پذیر نبود، ولی الان امکان پذیر شده. حالا ما الان اون چیزی که هستش فاصله بین بایدها و واقعیت هاست. بایدها چیه؟ واقعیت ها چیه؟ واقعیت ها خب قاعدتا با بایدها متفاوته. الان شما جوان ها هستید، ببین شما الان رشته خودتون نگاه نکن. ما رشته های مهندسی داریم، رشته های پزشکی داریم، رشته های هنری داریم، رشته های فرهنگی داریم. هر کسی تو رشته خودش اگر صاحب نظر بشه
پژوهشگر بشه، اهل تحقیق بشه و بره نقاط ضعف اون رشته خودش رو که در ارتباط با خدمت به مردم هست شناسایی بکنه و به صورت جهادی وارد میدان بشه. ما نمیگیم جهادی یعنی که زندگی تو کامل تعطیل کن، دیگه نون و گوشت و آب و خودت تعطیل کن بنش برسان. نه، زندگی تو بکن، اما گروه‌های متشکلی از جوانان نخبه وجود داشته باشه. ما یکی از ایراداتی که به نمایندگان مجلس داریم، یکی از ایراداتی که به در واقع بحث ریاست جمهوری و وزرا داریم اینه که حضرت آقا هم تاکید کردن که باید در واقع گروه مشاوران جوان داشته باشن و متخصص. آیا افرادی که میان تو برنامه هاشون چیزی دارن بابت این قضیه؟ بسم الله. گروه مشاوران جوان نخبه، گروه مشاوران جوان متخصص توی هر امری ضروریه. الان شما جوانا یه عدتون تو رشته عمرانید، یه عدتون تو رشته حسابداری هستید، یه عدتون تو رشته آیتی هستید، هر کدوم توی رشته متخصص دارید میشید. خب شما متخصصین این امر میتونید یه گروهی رو تشکیل بدید. این میطلبه که دولت بیاد یک همچین چیزی رو بخواد، گروهی رو تشکیل بدید که بیاید به دولت ها در واقع مشاوره بدید، بیاید به نمایندگان مجلس، به رئیس مجلس مشاوره بدید. خب ما این الان میخوایم. آقا توی جوان هستی، میدونی مشکلات چیه. اون پیرمردی که نشسته توی گوشه، اون چه میدونی تو مملکت چه خبره؟ خب تو اون زمانی که ارزونیش بوده، خونه‌اش خریده، ماشینش خریده، امکانات چه گرفته، الان هم دیگه بچه‌اش شوهر داده، دخترش شوهر داده، پسرش هم فرستاده خونه، وقت تمام. ولی تو جوانی که الان داری تو کف جامعه زندگی می‌کنی، میفهمی مشکلات چیه، گرفتاریات چیه. ما میخوایم اون کسانی که میان رأس کار، میان توی انتخابات ها شرکت میکنند، یکی از برنامه‌های اساسیشون این باشه گروه مشاوران جوان داشته باشن، یا حداقل اینه که این فراخوان رو بگن ما خواهیم زد. خب چه برنامه‌ای دارن بابت این؟ فاصله بین باید ها و واقعیت ها باید طی بشه، بارها هم طی شده و شما جوانان میتونید این رو طی بکنید. این مطمئن باشید اگر شما عزیزان وارد میدون بشید، ولی پروپیمون درست حسابی ها، مطمئن باشید خیلی جاها مشکل حل میشه. آتش به اختیار، یعنی عین امام حسن و امام حسین. گفتم قبل از اینکه بخوام بریم برای نماز، گفتم خدمتتون امام حسن و امام حسین چطوری به اون پیرمرد تذکر دادن که بله وضوع شما اشتباهه، بدون اینکه حرمتشو بشکنن، بدون اینکه کار خلافی انجام بدن، بدون اینکه داد و بیداد جا بندازن، طرف رو متوجه اشتباهش کردن. خب نیروهای جهادی تو هر رشته بلندشن برن، آقا وقت آزاد خودشون، اصلا نمیخواد وقت زندگیشون هم بزنن، وقتی که میخوای آقا تفریح کن از تفریحت بزن، ایراد نداره که. اون زمان تفریح خودت، زمان آزاد خودت رو بذار، برو توی یکی از این روستا خدمت کن. خب مسئولین اونجا مجبور میشن به خاطر اینکه یه بیلان کاری هم از خودشون بدن، بیان وسط میدون بالاخره یه حمایتی بکنن. خب تو با این حرکت جهادی خودت، با این حرکت آتش به اختیار خودت، باعث شدی یه مسئولی که گرفته خوابیده تو خواب زمستونیه و از اصول اساسی انقلاب دوره بیدار شه. خب این خیلی قشنگه. اونا میان نه، حالا ببین مهم اینه که تو اون مسئول رو از جای خودش تکون بدی، محض ریام که شده کنار اون خطایی که میخواد انجام بده، دو تا کارم مجبور میشه انجام بده، چون اگه این کارو نکنه بعداً جلوی توی جوان کم میاره. بعداً این مخابره میشه این ورانور. الان فضای مجازی هستش که آقا این دور جوان بلند شدن رفتن تو فلان روستای دور افتاده که شورای روستاش هیچ کاری نمیکنه، اینا بلند شدن رفتن اونجا این کار انجام دادن. خب این برجسته میشه، تو کشور پخش میشه، اون مسئول مجبور از لاک خودش بیاد بیرون. و قاعدتاً اگر این حرکت‌های جهادی و آتش به اختیار زیاد بشه، قاعدتاً اون مسئولینی که رویگردان شدن از اصول اساسی انقلاب دیگه نقطه امن برای خودشون پیدا نمی‌کنن. اینو من دارم در واقع بر اساس بیانیه گام دوم بهتون میگم. آقا راه نجات ما عمل به بیانیه گام دوم رهبر عزیزمونه، ولا غیر. نه فضای مجازی بسته نمیشه، نگران نباشید. فضای مجازی هستش، بالاخره کاری که بخواد انجام بشه خودش نمودش رو پیدا میکنه، شما نگران نمود کارتون نباشید. خب یه چند دقیقه استراحت بکنیم و بعد بیایم ادامه مبحث رو با هم پی بگیریم انشالله تا 14.
چه عواملی دخیل هستند در قضاوت منفی افراد نسبت به وضع موجود. سوالی که در اینجا مطرح میشه اینه که چرا با وجود این دستاوردها و تلاش‌های غیر قابل انکار از سوی کارگزاران نظام جمهوری اسلامی، عده‌ای از مردم و حتی نخبگان از وضعیت موجود اظهار نارضایتی میکنند؟ خب قاعدتاً این سوال دیگه. خب در پاسخ باید بگیم که عوامل متعددی توی این قضاوت منفی دخیل هستند، از جمله تغییر الگوی مصرف جامعه و بهتر شدن نسبی سطح زندگی مردم، به خصوص دهه دوم انقلاب به بعد که به تدریج باعث افزایش سطح انتظارات آنها از زندگی شده. این یه موردش. دوم، افزایش چشمگیر سطح آگاهی‌های اجتماعی و اقتصادی افراد جامعه پس از انقلاب و در نتیجه آرمانگرایی و توجه بیشتر اونها به نقاط ضعف و نارسایی‌های وضع موجود به جای توجه به نقاط قوت. آقا الان شما روی قسمت از بدن اگر تمرکز بکنی، اون قسمت از بدن در واقع بیشتر مورد توجه قرار میگیره و ممکنه مثلا آسیب‌هایی رو هم همون ناحیه داشته باشه. ما به جای اینکه بیایم نقاط قوت و نقاط ضعف رو با هم دیگه ببینیم، اومدیم زوم کردیم روی نقاط ضعف. سوم، ترویج و حاکمیت فرهنگ نادرست اجتماعی در جامعه در سالهای اخیر، به صورتی که افراد رفع تمامی مشکلات رو فقط از حکومت و دولت، اون هم در کوتاه مدت انتظار دارن. خب خود مردم هم نقش دارن. آقا الان وضعیت مسکن این شکلیه. خب دولت‌های وظایفی دارن، باید قانون بذارن، باید کنترل بکنن، باید تنظیم بکنن، اما خود مردم چی؟ اگه خود مردم به هم دیگه رحم بکنن مگه مشکلات به وجود میاد؟ خب بعضی چیزا هست دست ما خود مردمه. طرف میبینه خب الان این وضعیت همه چی رفته بالا، خب چرا من سود ندارم؟ اون همه خودش در شیشه میکنه. ولی اگر مردم به هم دیگه رحم بکنن، حتی دولت‌ها اصلا بزنیم کنار، مثلا فکر کنیم دولت‌ها ظالم، آقا خود مردم به هم دیگه رحم بکنن مشکلاتی به وجود نمیاد. تو بحث ازدواج میخواید آقا از در خونه یه نفر بیاد اون طرف خواستگاری بکنه از دخترش، چقدر سنگ جلوت میندازه؟ خب این چه ربطی به دولت داره؟ نمیخوام بگم دولت ها بی‌نقشن و نمیدونم فلان و نه نقش خودشونو دارن، به جاش باید کار کنن. اما این قسمتی که نقش خانواده هاست، نقش افراد جامعه است، اونجا چیکار میکنن؟ آیا درست عمل میکنن یا اینکه نه بر اساس منافع و اون چیزهایی که دارن جلو میرن؟ پس ایثار، گذشت، انسانیت، اینها رو میخوان چیکار بکنن؟ ببین الان شما مثلا ببینید تو قضیه مثلا رسیدگی به حال همدیگه، یه پیغمبری بود، حالا زمان ایشون خدا وحی فرستاد که آقا میخواد قحطی بیاد. این آقا مردم اعلام کرد آقا میخواد قحطی بیاد دیگه، حواستون باشه، بالاخره من دارم جلو بهتون میگم قحطی اومد، غافلگیر نشید. خب این مدت گذشت، از این وعده الهی هم که قرار بود بیاد گذشت و قحطی نیومد. خب خدا در واقع این پیامبر با خدا خلوت کرد و خدا رو تو این چیزی گفتیم ما ملت گفتیم حالا خلافش در آمده. چطور شده؟ خداوند فرمودن که لحظه‌ای که تو به مردم گفتی میخواد قحطی بیاد، توی خونه های همدیگه راههایی رو باز کردن که اگر این شخص در واقع چیزی رو داشت به شخص مقابلش کمک بکنه، اون نداشت اون کمک بکنه. و به برکت این که اینا حال همدیگه رو خوب کردن و کمک به همدیگه کردن به صورت سراسری، من قحطی رو ازشون برداشتم. پس ببینید اگر خود مردم میان و در واقع حالا نقص ها و ضعف هایی که وجود داره رو سر جاش بشه اعتراض داشته باشن، مشکلات رو ببینن، گرفتاری ها رو ببینن، نقاط قوت رو هم ببینن، اما در کنارش مسئولیت های اجتماعی خودشون رو هم تنظیم بکنن، قاعدتاً مشکلی تو مملکتمون به وجود نمیاد. اگه مردم که صاحب خانه هستند با مستاجراشون کنار بیان، اگر کسانی که چه میدونم امکاناتی در اختیار دارن با بقیه کنار بیان، بالاخره ببینید اینجا یک میدان در واقع خدمت رسانیه. خب ما چرا حتما باید مثلا چه میدونم 4 تا دونه اقلام بگیریم مثلا ببریم در خونه یه نفر تحویل بدیم بگیم خب بیا مثلا کار خیر انجام بدیم؟ نه، این عمومی بشه. به جای اینکه بیایم مثلا این کارها رو انجام بدیم، میخوای آقا دختر شوهر بدی، آسون بگیر، انتظارات آنچنانی و غیر قابل دسترس از دامادت نداشته باش. خب این یه طرف قضیه. میخوای خونه اجاره بدی، بیا به جای اینکه مثلا 1/6 قیمت
خونت رو بکنی به عنوان رهن اجاره اون، بیا مثلا 1/20 بکن. خب تو اون قانون رو بشکن، 1/10 بکن. درست شد. خب این قاعدتاً کمک میکنه به قشر مقابل تو. حتما نباید که همیشه از اون قوانینی که موجود هست و مسائلی که موجود هست ما پیروی بکنیم. یه وقتی هم هست بالاخره باید به حکم انصاف بعضی قوانین رو در واقع تعدیل بکنیم و اجازه ندیم که یک سری حرف‌هایی که حالا میتونه بیخود هم باشه و قانون هم نیست و متاسفانه قانون شده در یک سمتی، در یک گروهی، در یک جایی، اینها شکسته بشه و از بین بره. نکته بعدی این هست که انعکاس نیافتن مناسب دستاوردها و عدم ارائه آمارهای دقیق، شفاف و تطبیقی از ابعاد اقدامات و تلاش‌های صورت‌پذیر از سوی کارگزاران نظام جمهوری اسلامی به خصوص در مقایسه با قبل از انقلاب و کشورهای منطقه. آقا باید صدا و سیمای ما، باید دانشجویان ما، باید عزیزان ما، باید همه کسانی که صاحب نظر هستند مقایسه داشته باشند بین انقلاب اسلامی و قبل از اون، دستاوردهای اون رو به مردم بیان بکنن. خب یکی از این چیزهایی که ما برای تحقیق شما قرار دادیم همینه که آقا جان ما خودمون رو باور کنیم، ما چه امکاناتی داریم، چقدر ما پیشرفت کردیم، چقدر زمینه‌های رشد ما بالا بوده. ببینید ما جاهایی که نیروهای ولایی 100% داریم، نیروهای جهادی 100% داریم، اون کسانی که مثل سردار سلیمانی عزیز احترام نظامیشون رو میذارن، احترام قلبی رو هم دارن، ما در یک همچین جاهایی هیچ مشکلی نداریم. تو بحث موشکیمون ابدا مشکلی نداریم، تو بحث امنیت و اقتدارمون ابدا مشکلی نداریم و خیلی چیزها و حوزه‌های دیگه که راجبشون قبلا صحبت کردیم. اما جاهایی که نیروها ولایی کمتر هستن یا نیستن، اونجاها ما ضربه میخوریم. اون جاهایی که مسئولینش روی گردن میشن از اصول اساسی انقلاب، ما اونجا ضربه میخوریم، ما اونجا گرفتار میشیم. پس باید تلاش ها انعکاس پیدا بکنه. صرف 2 مسئول بیکفایت که حالا اسم مسئول رو یادت میکشن و اومدن و از اصول اساسی انقلاب هم روی گردن هستن، ما نباید در واقع این رو تسری بدیم به کل افراد. مسئله بعدی عدم اطلاع رسانی مناسب به مردم در خصوص مشکلات موجود، از جمله کاهش شدید درآمد سرانه‌های کشور، ورود خسارت‌های هنگفت. حالا ما مثلا از اول انقلاب تا الان جنگ داشتیم که بسیار نزدیک 80 سال ما رو عقب انداخته. خب آقا این چقدر باید بره؟ شما تازه 40 خورده سال رفتیم جلو، یعنی ما تا 40 سال دیگه بریم جلو، تازه از خسارت‌های جنگ میایم بیرون. ببینید چقدر ما ضربه زدیم این جنگ تحمیلی که همین آمریکا و ایادیش در واقع رقم زدن واسه ما. خب حالا بعضی میگن آقا ارتباط با آمریکا برقرار بکنیم. هیچ چیزی متصور نیست که ارتباط با آمریکا، چون هنوز میخواد به منافع خودش رو تامین بکنه و جنگی رو علیه ما شروع کرده که هنوز ما داریم از خسارتاش رنج میبریم. هنوز ما 40 سال در واقع باز هم عقب هستیم از این که بتونیم خسارت‌های بیش از 1000 میلیارد جنگ رو تامین بکنیم. میگم 80 سال، 80 خورده سال، 81 سال ما رو عقب انداختیم این جنگ، خسارتایی که به ما زده. خب بحث بعدی توجیه نکردن مردم در خصوص سیاست‌های اقتصادی دولته، مثل واقعی کردن قیمت‌ها. خب تو نگاه مردم واقعی کردن قیمت‌ها میشه بی‌توجهی دولت به مشکلات مردم، اما در اصل و در اصل اساسی اقتصاد واقعی کردن قیمت‌ها یکی از اون اصول رشد و توسعه است. خب واقعی کردن قیمت‌ها تو نظر مردم شاید باید جلوه بکنه، اما در بلند مدت واقعا اثراتش رو خواهند دید. اگر بگذارن این کار درست انجام بشه، اگر نه قرار بشه چوب لای چرخ بذارن، اگر قرار بشه در واقع بدون مبحث علمی وارد بشن، فقط همون لحظه رو ببینن، خب قاعدتاً مشکلی حل نخواهد شد. نکته بعدی، فضاسازی و فعالیت گسترده تبلیغاتی مخالفان داخلی و خارجی نظام در سیاه‌نمایی وضع موجود و بزرگنمایی مشکلات. اما یکی از این بدبختی‌هایی که داریم اینه که حالا خارجی‌ها سر جای خودشون با شبکه‌های مختلفشون، با کارهای مختلفشون، با خبرسازی‌هاشون، با بازنمایی‌های خبریشون، ببینید حالا
شما برید یه تصویری هست تو اینترنت بگذارم در مورد بازنمایی. درست شد؟ ببین از یه طرف نشون میده یه سرباز آمریکایی قمقمه آب رو گرفته به یه سرباز عراقی داره آب میده. یه عکس دیگه مشابه همین وجود داره که همین سربازی که قمقمه آب در کنار دهانش هست، یک سرباز آمریکایی بالا سرش ایستاده و اسلحه رو روی سرش گذاشته و داره تهدیدش میکنه. خب شما کار رسانه ها اینه که میان تقطیع میکنن، میان اون کسی که دوست داره آمریکا رو طرفدار صلح نشونه، انسانیت رو مثلا براش تلقی بکنه، میاد اون قسمتی که سرباز آمریکایی قمقمه آب رو برده جلوی دهان اون سرباز عراقی و داره بهش آب میده رو نمایش میده. میگه به گزارش خبرگزاری های رسمی آمریکایی رفتن آب دادن به سربازای عراقی و با اینکه مثلا اینا جلوی اینا ایستاده بودن و حالا بماند. اون کسی که میخواد دشمن بودن رو برسونه میاد اون قسمتی که اسلحه رو روی سر سرباز گذاشتن نشون میده. اما اون کسی که منصفه کل عکس رو نشون میده که سرباز آمریکایی وایساده، یک نفر بالای سر همون سرباز سمت راستش مثلا اسلحه رو سرش گرفته، یک نفر هم یک قوطی خالی رو گرفته و داره رو زجرش میده که اون احساس بکنه آبه و بیشتر زجر بکشه. خب این کسی که منصف باشه کل واقعیت رو میبینه، یعنی در واقع همش برای اذیت کردن اون سربازه، ولی رسانه ها اون چیزی رو که خودشون دوست دارن میان و نمایش میدن. پس ببینید اون فضاسازی و فعالیت گسترده تبلیغاتی مخالفان داخلی و خارج نظام در سیاه‌نمایی وضع موجود و بزرگنمایی مشکلات هم یکی از اون مسائلی که باعث میشه مردم فکر میکنن ما دیگه خیلی بدبختیم. آقا ما داشته های خودمون رو اگر بررسی بکنیم میبینیم خیلی بیشتر از کشورهای دیگه رشد کردیم. تو بحث هسته‌ایمون، تو بحث موشکیمون، تو بحث اقتدارمون، تو بحث‌های علمیمون، تو بحث‌های پژوهشیمون، تو مباحث دیگه‌مون، تو رشد علممون، تو شتاب فناوریمون و خیلی از حوزه‌های دیگه آنچنان ما رشد کردیم که هیچ کسی گرد پامون هم نمیرسه. تو بحث سلول‌های بنیادی، تو بحث بیماری‌های مختلف، تو بحث در واقع صاحب نظر بودن تو مباحث پزشکی علمی و خیلی چیزهای دیگه. خب چرا ما اینا رو نباید دقت کنیم بهش؟ چرا همش باید سیاه‌نمایی وضع موجود رو که یک عده دشمن داخلی و خارجی یا یک عده فریب خورده داخلی دارن به ما القا میکنن قبول بکنیم؟ بحث بعدی افزایش سطح توقعات و مطالبات جمعیت روستایی کشور تحت تاثیر رسانه‌ها و برنامه‌های تلویزیونی و بالا رفتن سطح معلومات و ارتباطات فراگیر آنها با شهرهاست. که ببینید خب این باعث میشه افرادی که در واقع به این آگاهی ها میرسند به جای اینکه بیان این آگاهی ها رو منصفانه، این همون عکسی که گفتم که سرباز آمریکایی عراقی اینها، به جای که بیاد اینها رو منصفانه بررسی بکنه میاد بازنمایی میکنه، اون قسمتی رو که خودش دوست داره میبینه و بر اساس اون قسمتی که خودش دوست داره شروع میکنه تحلیل کردن و این چیز بدیه. ما میخوایم چرا میگیم اهل پژوهش باشید، اهل تحقیق باشید؟ به خاطر اینکه منصفانه عمل بکنه. اخلاق پژوهش ما داریم، درس دادیم بهتون توی دروس دیگه یا خواهید رسید ان شاءالله بهش. و نکته بعدی جوان بودن جمعیت کشوره که 60% جمعیت زیر 30 سال که ایجاد نیاز روزافزون جهت تخصیص بودجه و امکانات تو حوزه‌های آموزشی و تحصیلی و تفریحی و رفاهی و مسکن و اشتغال و ازدواج و غیره دارن که من میگم به خاطر وجود دهه 60 الان این افزایش جمعیت رو داریم و خب ولی بحث افزایش موالید رو که من قبل از این اشاره کردم که لازم هست حتما رشد و گسترش داشته باشه تعداد جمعیت کشور، از افراد می‌خواهیم که انشالله در آینده با مشکلات مواجه نشیم. ولی در حال حاضر با توجه به دهه 60 و رشد روزافزونی که جمعیت تو دهه 60 داشته تا حدود سال 68 اینا، بالاخره کار رو در حال حاضر برای مقدار مشکل میکنه. برای این جوان‌ها باید برنامه‌ریزی بشه. خب این قاعدتاً برنامه‌ریزی‌ها هم هزینه داره، در یک حوزه نیست، در چندین حوزه است و قاعدتاً تیم اقتصادی دولت، تیم فرهنگی دولت، تیم اجتماعی دولت باید بیاد به کمک مجلسی‌ها و این مسائل رو انشالله برای ما حل کنن، ولی انشالله که آدم‌های صالحی وارد این سیستم‌ها بشن که با اصول اساسی انقلاب در واقع تنظیم هستن. ببینید اون چیزی که باعث تأسف میشه اینه که امروزه وقتی میخواد کسی اظهار نظر بکنه درباره وضع موجود کشور،
جدا از برخی تحلیل‌های مغرضانه و جهت‌دار دشمنان، بخشی از تحلیل‌ها و قضاوت‌های دوستان هم منصفانه و واقع‌بینانه ارائه نمیشه. موارد منفی بزرگ نمایی میشه، بسیاری از اقدامات و دستاوردهای مثبت نادیده گرفته میشه، حتی تلاش جهتدار و معنیداری در خصوص الغای این نکته به مردم و بخش بزرگ از فرهیختگان و خواص جامعه صورت میگیره تا وضعیت اقتصادی و درجه توسعه یافتگی کشور حتی در مقایسه با قبل از انقلاب هم بدتر نشون داده بشه، در حالی که اینجوری نیست. ولی تأمل واقع بینانه و تحلیل علمی تحولات پس از انقلاب به وضوح نشون میده که با توجه به شرایط و محدودیت‌های موجود، جمهوری اسلامی در آن مدت عمر خودش تونسته ضمن مقاومت در برابر فشارها و تجاوزات بیگانگان در اصلاح و بهبود وضعیت معیشتی و اجتماعی مردم خودش هم توفیقات فراوانی به دست بیاره. میگم کم و زیاد داره، کم و بیش هست، قوس و فرود زیاد داره، اما در کارآمدی کل که گفتیم مجموع کارآمدی ها رو باید حساب بکنیم، اونجا ما می‌بینیم که توفیقات روزافزونی داشته و خیلی بیشتر از کشورهایی که یک صدم شرایط ما رو هم نداشتن و با مشکلاتی روبرو شدن و ارزش پولشون تا 7000 برابر 4000 برابر و حتی غیر قابل محاسبه پایین اومده و وضعیت معیشتیشون خراب شده، واقعا کشور ما تونسته خودش رو حفظ بکنه. البته پرداختن به اقدامات مثبت نظام، اینکه ما میگیم آقا اینقدر پیشرفت داشته تو زمینه‌های مختلف و اینها، به معنی نفی یا نادیده گرفتن معضلات و نواقص موجود نیستش. مشکلات موجود اکثرا محسوس و مشهود برای عموم مردمه، اما ممکنه نگاه و ذهنیت اونها تنها از زاویه کمبودها و نواقص شکل گرفته باشه. بنابراین ما تو این مبحث سعی کردیم به منظور تعدیل و تصحیح نگرش افراد نسبت به وضع موجود تلاش‌ها و اقدامات انجام گرفته که مد نظر هست قرار بگیره و مواردی که لازم جهت قضاوت منصفانه لحاظ بشه بیان بکنیم. در عین حال باید اذعان بکنیم که اگر مقصود و تعریف ما از کارآمدی تخصیص بهینه امکانات در جهت مطلوب از یک جامعه دینی، انقلابی و انسانی برخوردار از حداکثر موارد مادی معنوی باشه، در این صورت قطعا تا تحقق اون فاصله بسیاری داریم و ضروری هست که برای رسیدن به اون وضعیت ضمن نقد وضع موجود به علتیابی مشکلات و بررسی دلایل عدم تحقق برخی از اهداف و آرمان‌ها بپردازیم و به ارائه راهکارها و پیشنهادها جهت رفع اونها اقدام بکنیم. پس لازم هست که ما منصفانه و عالمانه سراغ نقد وضعیت موجود بریم، نه مغرضانه یا با جهت‌نمایی‌های داخلی و خارجی. خب قاعدتاً اگر کسی یه طرفه به قاضی بره همیشه راضی بیرون میاد، اما اگر دو طرفه رفتی و تمام جوانب رو سنجیدی قاعدتاً عالمانه بیرون میاد، یعنی بر اساس علمی که موجود هست. دوستانی که خارج شدن به چند نفر براشون غیبت خورده، دوستانشون اگه دسترسی بهشون بدید برگردن توی کلاس، چون یه تعدادی کلا رفتن دیگه برنگشتن، اونا متاسفانه امروز براشون غیبت میخوره. خب حالا ما میخوایم یک مقایسه ای داشته باشیم در مورد انقلاب اسلامی با سایر انقلاب ها. ببینید انقلاب ها در مبنای شرایط پیش یا پس از وقوع اونها مقایسه میشن. خب در این بخش ما میخوایم 4 انقلاب فرانسه 1789، روسیه 1917، ایران 1357 یا 1979 و نیکاراگوئه 1979 رو با بررسی 4 شرط بنیادین وقوع انقلاب ها که ما در واقع داریم یه مروری هم روی مباحث اولیه انجام بدیم، یعنی نارضایتی انقلابی، گسترش ایدئولوژی های جدید جایگزین، گسترش روحیه انقلابی و نقش رهبری و ساختارها که در موارد قبلی بیان کردیم مقایسه کنیم. در ایجاد جواب آقای اینها رو بدن، ما در واقع دهه قرن 19 میلادی زمان رشد و حرکت جامعه جهانی بود به سمت علم. درست شد.
خب ما تو درسا خوندیم دیگه، داشتیم قرن 19 ما با حکومت قاجارها و بعدش هم پهلوی‌ها در واقع مواجه هستیم در ایران که در این دوران که همه جهان دارن به سمت در واقع علم پیشرفت میکنن، دارن پیشرفت‌های حوزه‌های مختلف رو تجربه میکنن و کاروان علم جهانی راه افتاده، قاجارها که اصلا کلا سیستمشون تعطیل بود، همشون استبدادی و پادشاه قدرت رو محدود میکرد و خیلی کارهای دیگه. یه کسی مثل امیرکبیر عزیز هم که اومد و دارالفنون رو تأسیس کرد، کشتنش، شهیدش کردن و از اون طرف هم به قولی تأسیس دارالفنون رو محدود کردن، مدرسه جدید اجازه ندادن ساخته بشه، حتی مردم نداشتن به کشورهای اروپایی و جای دیگه برن و خب خیلی محدودیت وجود اومد. زمان پهلوی‌ها هم که ما می‌بینیم در اوجی که جهان داره به سمت پیشرفت میره، باز پهلوی‌ها برای ارتقای سطح علمی جامعه کاری نمی‌کنن و متأسفانه عقب ماندگی‌ها باقی میمونه، بیشتر درگیر جشن‌های 2500 ساله و نمی‌دونم فلان اینجور چیزا می‌شدن و از حال عمومی مردم بیخبر و در واقع سازمان‌هایی مثل ساواک که بسیار از جوانان ما رو به خاک و خون کشید و در واقع خیلی چیزهای دیگه باعث شد که اون رشد علمی به وجود نیاد. ولی انقلاب اسلامی الحمدلله و المنه در این 14 نزدیک به 15 که از عمر شاید در واقع مبارکش داره میگذره، تونسته کاروان علم رو جلو ببره. یعنی ما الان 40 چند ساله که تونستیم موتور علمی خودمون رو راه بندازیم و ایران رو به سمت قله‌های دانش ببریم و خیلی رشد کردیم. اگر در دوره قاجارها و پهلوی‌ها اون کوتاه نظری‌ها نبود، ما امروز قاعدتاً خیلی بیشتر از این رشد کردیم. ولی قاعدتاً این رشدی که الان دارید می‌بینید و خیلی هم چشم می‌گیره مربوط به همین 40 چند سال انقلابه. به همین خاطر ما در واقع توی این 40 چند سالی که از انقلاب می‌گذره واقعاً رشدهای چشمگیری داشتیم، ولی خب متأسفانه اینها گفته نمیشه و با سیاه‌نمایی وضع موجود میخوان این چیزی که ما داریم در زمان در واقع بگن که نداریم. مثلا تو زمان محمد رضا ما میبینیم بحرین شوهر داده میشه و میره دیگه، اما بحرین اینا بخیر شوهر داده میشن و میرن و یا نقا دختری بود بزرگ کردیم و برسن حالا وقت شوهر دادن میشه، به قسمت از ایران رو جدا کردن و راحت دادن رفت. زمان قاجارها چقدر از ایران دادن به جای که فکر پیشرفت باشن کارهای دیگه میکردن. حالا بمونن. پس اگر ما از کشور اروپایی یا چیزای دیگه عقب افتادیم بعضی جاها، علتش کاروان پشتتاب علم در قرن 19 که مصادف با زمان قاجارها و پهلوی‌ها و عقب ماندگی‌های شدیدی رو در اون رقم زده. پس ریشه‌اش رو اونجا پیدا کنیم. در از انقلاب تو این 40 چند سال ما واقعا رشد علمی داشتیم و برای یک همچین زمان کمی با این همین مشکلات و گرفتاری‌ها و تحریم و جنگ که دور و بر ما بوده، قاعدتاً یک حرکت معجزه‌گونه است که این همه رشد داشته. ولی باز هم تا رسیدن به قله‌های اساسی ما فاصله زیاد داریم. اون کسایی که واقعا میخوان منصف باشن باید زمان کوتاه انقلاب ما رو با زمان بلند حکومت‌های شاهنشاهی مقایسه بکنن و قاعدتاً به یک تصمیم درست برسن. خب حالا ما میخوایم انقلاب‌ها رو در مبنای شرایط پیش یا پس از وقوع آنها مقایسه بکنیم. در ایجاد نارضایتی باید به عوامل مختلف فرهنگی، فطری، اجتماعی، سیاسی و اقتصادی توجه بکنیم. البته نقش هر کدوم از این عوامل در ایجاد نارضایتی متفاوته. چون که گاهی ممکنه یکی از اونها نقش مهمتر از دیگر عوامل داشته باشه. نکته در خور توجه این که مردم زمانی از وضع موجود ناراضی میشن که احساس کنن مورد ظلم، تبعیض، بی‌عدالتی و غیره قرار گرفتن. بنابراین بین شرایط و تحولات گوناگون اجتماعی، سیاسی، اقتصادی و فکری پیش از انقلاب و وقوع نارضایتی و از سوی میان رضایت و نارضایتی حلقه ناپیدا وجود داره که اگر اون پدید نیاد نارضایتی هم ایجاد نمیشه. اگر این نارضایتی تا اونجا برسه که به ناامیدی از بهبود شرایط منجر بشه، بهش میگیم نارضایتی انقلابی. خب این نارضایتی به سرعت به شورش و انقلاب منجر
نمیشه، بلکه به مرور زمان با رهبری، ایدئولوژی جایگزین و روحیه انقلابی تجهیز میشه و سپس به انقلاب میانجامه. البته گاهی در بسیار مواقع هم از شدت نارضایتی کاسته میشه یا اینکه دوباره محو میشه. خب من الان دارم در واقع یک مروری روی دروس قبلی هم انجام میدم و مطالب جدیدی رو هم بهش اضافه میکنم که در واقع برای امتحان با مشکل مواجه نشید. زمانی که نارضایتی انقلابی به وقوع میپیونده، گروه‌های انقلابی موقعیتی پیدا میکنن تا یک اندیشه جدید جایگزین رو مطرح کنن. اگر این اندیشه در فرهنگ اون ملت جای داشته باشه، در اندیشه رقیبان پیشی میگیره. اما اگر هیچ کدوم از اندیشه ها از اصالت فرهنگی برخوردار نباشند، اون کشور بسته به شرایط و تحولات ممکنه جولانگاه اندیشه های متفاوت و متعارض بشه که این وضع خودش پیامی درباره بی‌ثباتی پس از انقلابه. در حالی که اندیشه های اصیل نه تنها به سرعت پذیرفته میشن و حتی در تحریک عمومی و ایجاد روحیه انقلابی هم تأثیر شگرف دارن، بلکه پیام‌آور ثبات و اقتدار نظام سیاسی پس از انقلاب هم خواهند بود. نکته دیگه درباره اندیشه‌های جدید، نوع رفتار، تلاش‌ها و برخوردهای گروه‌های حامل ایدئولوژی هاست که در پذیرش یا پس زدن اونها سوی مردم ناراضی تاثیر داره. روحیه انقلابی و شورش علیه نظام سیاسی هم در اثر برآیند مجموعه‌ای از شرایط و تحولات پدید میاد. اما این روحیه تا وقتی که نارضایتی از وضع موجود به وقوع نپیوسته و نیست تا زمانی که آرمان جدید پذیرفته نشده باشه ایجاد نمیشه. از طرف دیگه تنها بخشی از جامعه که به این روحیه پیوند خورده سر به تقیان برمی‌دارن. نکته دیگه این که اگرچه این سه تا شب معمولا به دنبال هم به وقوع میپیوندن، لکن نقش آفرینی رهبری و ساختارها ممکنه قبل یا پس از وقوع نارضایتی های اولیه پدید بیاد و یا حتی بعد از وقوع شروط دیگه ایجاد بشه. در واقع کارویژه های رهبری و ساختارها معمولا عبارت است از تحریک نارضایتی ها، بیان و گسترش ایدئولوژی های جدید جایگزین، برانگیختن روحیه انقلابی، بسیج و به صحنه آوردن توده ها، تنظیم استراتژی و تاکتیک های حرکت انقلابی، تلاش در جهت ایجاد سامان سیاسی جدید و برنامه‌ریزی برای رساندن انقلاب به اهدافش. حالا ما می‌خوایم یک مقایسه داشته باشیم شرایط چهارگانه‌ای رو که بیان کردیم در این انقلاب‌هایی که گفتیم. خب مقایسه انقلاب‌های فرانسه، روسیه، ایران و نیکاراگوآ رو بر اساس شرایط چهارگانه زیر بیان می‌کنیم. اولیش نارضایتی از وضع موجود هست. ببینید در زمینه نارضایتی از وضع موجود، اولین شاخصی که ما می‌خوایم در مقایسه داشته باشیم حرکت‌ها و شورش‌های پیشینه. توی فرانسه حرکت‌ها و شورش‌های مهم پیشین داشتیم. توی روسیه هم همینطور. و توی ایران ما هم حرکت‌های پیشین داشتیم و هم جنبش داشتیم. درست شد؟ توی فرانسه حرکت‌ها و شورش‌ها هست، توی روسیه حرکت‌ها و شورش‌ها و توی ایران حرکت‌ها و جنبش‌هاست. و توی نیکاراگوآ هم حرکت‌ها و شورش‌های پیشین رو داشتیم و توی ایران نقش جنبش‌ها در واقع خیلی تاثیرگذار بوده است. توی شورش‌ها، اعتصابات و درگیری‌های نهایی، روشی که در فرانسه وجود داشته شورش‌ها و اعتصابات نهایی روشنفکران بوده. روشی که در روسیه بوده شورش‌ها، اعتصابات و درگیری‌های نهایی بوده. توی ایران تظاهرات، درگیری‌ها و اعتصابات، تجمعات، سخنرانی‌های سیاسی آشکار و متعدد بوده که همه جماعات و مساجد اینها هم خیلی توش نقش داشتن، روحانیت خیلی نقش داشتن. و توی نیکاراگوآ اعتصابات و درگیری‌های نهایی هستش. تو بحث سقوط پایه‌های اقتدار و مشروعیت سیاسی ما می‌بینیم که در فرانسه تبدیل پذیرش طبقاتی به خشونت طبقاتی، سقوط پایه‌های دینی حکومت، روند افزایش و گسترش فقر عمومی عامل بوده. توی روسیه سقوط پایه‌های اقتدار و مشروعیت سیاسی کشیشان عامل بوده. توی ایران تنفر عمومی از رژیم و سقوط پایه‌های اقتدار، خستگی مردم از وعده‌ها، اعترافات شاه و مقامات دولتی و حزبی به نابسامانی عامل بوده. توی نیکاراگوآ فقر مزمن و عمومی،
باعث سقوط پایه‌های اقتدار و مشروعیت سیاسی شده. تو بحث گریز روشنفکران و نخبگان، گریز عمومی روشنفکران گفته‌ها و دیدگاه‌های معاصران و گفته‌های خود مردم بوده. توی روسیه رواج شایعات علیه در واقع ملکه بوده و خرسندی عمومی از قتل راسپوتین. تو بحث ایران، شعارهای انقلابیون در طرد نظام موجود، اعلامیه‌ها و نوارهای کاسد، گسترش و گریز عمومی روشنفکران و کادرهای اداری بوده. توی نیکاراگوئه همراهی کشیشان با انقلاب بوده. نکته بعدی، همونطوری که از این اطلاعات برمیاد، هر 4 کشور در زمینه نارضایتی از وضع موجود موارد مشترکی دارند، مثل حرکت‌ها و شورش‌های پیشین، شورش‌ها اعتصابات و درگیری‌های نهایی و سقوط پایه‌های اقتدار و مشروعیت سیاسی و دیگر شاخص‌ها. خب ببینید، این تو بحث شورش‌ها و اعتصابات و درگیری‌های نهایی، این شاخص بازگو کننده وجود نارضایتی از وضع موجود در سالها و ماه‌های پایانی رژیم هست. اما میزان جمعیت درگیر در کشورها متفاوته، به طوری که در روسیه کمترین تعداد روشنفکران ناراضی، بخش‌های از کارگران و بسیاری کم دهقانان و در ایران بیشترین تعداد تقریبا تمامی قشرها از جمعیت رو شامل می‌شده. که این خودش میتونه در واقع عواملی رو برای ما رقم بزنه. تو بحث سقوط پایه‌های اقتدار و مشروعیت سیاسی که در این باره در فرانسه پایه دینی حکومت، پذیرش نظام طبقاتی و توان اقتصادی و نظامی حکومت همگی با تزلزل و تضعیف جدی مواجه شده بودند. در روسیه هم پایه دینی، توان اقتصادی حکومت، توان نظامی و محبوبیت مردمی رژیم متزلزل شده بود. اما سقوط پایه‌های دینی در روسیه به شدت فروریزی در فرانسه نبوده. در ایران نه تنها رژیم از محبوبیت و مشروعیت مذهبی برخوردار نبوده، بلکه در اهرم‌های قدرتش مثل ارتش و بوروکراسی هم خلل کلی ایجاد شده بود، ولی از نظر توان اقتصادی پول‌های به دست آمده از نفت رو در اختیار داشت. اما همچون ثروتمند بیماری که پول نمیتونه چاره بیماریش رو بکنه، در حال مرگ بود ایران قبل از انقلاب. در نیکاراگوئه هم با پیوستن کشیشان به انقلاب و نارضایتی عمومیت نظام طبقاتی موجود، حکومت با فقدان مشروعیت مواجه میشه. بحث گریزهای روشنفکران و نخبگان در این 4 مقایسه، ببینید این گریز هرچند در هر 4 کشور وجود داشته ولکن میزان اون متفاوت بوده. از طرف دیگه این گریز در فرانسه از مدت‌ها پیش از انقلاب آغاز شده بود، در حالی که در 3 کشور دیگه بیشتر در زمان آخرین حاکم یا در زمان وقوع انقلاب صورت گرفته. تو بحث دیگر شاخصه ها دقت کنید. افزون بر این 4 در واقع شاخص، دیگر شاخص ها به ویژه مواردی مثل گفته ها و دیدگاه های معاصران و مردم در انقلاب فرانسه، شعارهای انقلابیون در طرد نظام، گستردگی تولید و توزیع اعلامیه ها و نوارهای کاسد و تجمع های سخنرانی های سیاسی بزرگ در انقلاب اسلامی ایران به گونه بارزی از وجود نارضایتی خبر میده. در بحث شاخص های نارضایتی باید به 3 مطلب توجه کنیم. اولیش وجود یا عدم وجود نارضایتی است. عزیزان عدد یک رو ارسال بکنم، حضورشون ثبت بشه. خب ادامه بدیم به مبحث. ببینید در بحث شاخص های نارضایتی گفتیم باید به 3 مطلب توجه کنیم: وجود یا عدم وجود نارضایتی، وسعت نارضایتی، میزان جمعیت نارضایی و شدت و عمق نارضایتی، که ما در مباحث پیش رو بر اساس این 3 شاخصه میایم و مسائل رو بررسی می‌کنیم و به نتیجه گیری انشالله خواهیم رسید. اولین موضوعی که می‌خوایم بیان بکنیم، ببینید همونطوری که دیدیم مورد اول تو هر 4 انقلاب وجود یا عدم وجود نارضایتی وجود داشته. خب در این بین جمعیت ناراضی ها در ایران که شاهد ابراز تنفر بیشتر مردم کشور نسبت به در واقع رژیم حاکم بوده از نیکاراگوئه بیشتره و در نیکاراگوئه از فرانسه بیشتره و در فرانسه که شاهد حضور گروه‌های مختلف شهری و روستاییان در انقلاب هستیم از روسیه بیشتره. در روسیه تنها
روشنفکران ناراضی، بخشی از کارگران و سربازان و اندکی از روستاییان عملا در اعتصابات و تظاهرات شرکت داشتند. از نظر شدت عمق نارضایتی از وضع موجود، اگر بپذیریم که نارضایتی هر قدر به جنبه‌های فکری و عقیدتی نزدیکتر بشه و در این حیطه هم هر اندازه بدکاری که از اصالت فرهنگی قبل برخوردن بیشتر مرتبط باشه، شدیدتر و عمیق‌تره. خب قاعدتاً ما می‌بینیم که از نظر شدت و عمق نارضایتی از موجود گفتیم اگر قبول بکنیم که نارضایتی به جنبه‌های که بیان کردیم بیشتر مرتبط باشه، شدیدتر و عمیق‌تره و باید بگیم که نارضایتی در ایران از 3 تا کشور دیگه شدیدتر و عمیق‌تر بوده. شعارهای انقلاب ایران هم از دیگر انقلاب‌ها تندتر بوده و در همین ابتدا نابودی نظام سلطنتی رو مطرح می‌کرده مستقیم. در نیکاراگوئه و فرانسه هم نارضایتی شدید عمیق مشاهده میشه. در مورد فرانسه همین موضوع از طریق همراهی مردم با مجلس ملی، ورود دهقانان، گروه‌های شهری و غیره به صحنه انقلاب و شورش‌ها منجر به تشکیل جمهوری برداشت میشه و گفتنی است که در روسیه همین نارضایتی شدت داشته. در مورد گسترش ایدئولوژی‌های جدید جایگزین ما می‌بینیم که در فرانسه نظام گسیختگی بخش‌هایی از مردم در آداب و رسومشون، گرمی بازار مطبوعات و انتشارات و تبلیغات سیاسی، توجه و گرایش به افکار دانشمندان و نتایج شورش‌ها، لغو فئودالیسم، صدور اعلامیه حقوق بشر و مسائل از این دست تاثیر داشته. باز تو بحث گسترش ایدئولوژی‌های جدید جایگزین در روسیه، رشد ادبیات سیاسی و شکوفایی آن و گروه‌های سیاسی متعدد و با نفوذ تاثیر داشتند. در ایران شعارهای انقلابیون در بیان آرمان جدید، مراسم بی‌نظیر استقبال از حضرت امام خمینی رحمت الله علیه، رفراندوم‌های جمهوری اسلامی و قانون اساسی و افزایش تعداد و تیراژ نشریات مذهبی تاثیرگذار بوده که ایدئولوژی جدید رو جایگزین بکنه. سلام یادمون بالا نمی‌آمد لطفاً قیمت تأخیر نزنید. مستنداتی که نتونستید وارد بشید رو برای من ارسال بکنید، بعداً انشالله اگر واحد فنی دانشگاه تایید کرد این مستندات شما رو براتون این ساعت رو قیمت نخواهم زد، نگران نباشید. ولی مستنداتتون بفرستید برام بعد از کلاس توی شخصی واتساپ. ولی فعلا باشید که کلاس که دیگه بقیه‌اش از دست ندید انشالله. ممنونم. ایراد نداره. حالا بذارید دوستان دارن وارد میشن، احتمالاً مشکل همه دوستان حل شده. بذارید دارن وارد میشن، بذارید من یه توضیح کلی یه دفعه بهتون میدم. بذارید بقیه دوستانم بیان. تو بحث گسترش روحیه انقلابی توی فرانسه اعتماد به نفس شورشیان، بی‌توجهی نمایندگان طبقه سوم در مجلس مبعوثان ملت به اخطارهایشان و شورش مردم در طرفداری از اونها، تردید و از دست دادن اعتماد به نفس لویی 16 و مسلح شدن از شورشیان تاثیرگذار بوده. همچنین ایستادگی مردم پاریس در مقابل هدف شاه مبنی در به زور بستن مجلس ملی، شعارهای انقلابی نظامیان، تصمیم‌های مردم برای مقابله با نیروهای خارجی و نجات انقلاب تاثیرگذار بوده توی گسترش روحیه انقلابی. توی روسیه تو بحث گسترش روحیه انقلابی، اغتشاشات و اعتصابات تداوم یافته، متزلزل شدن ارتش و مسلح شدن گروه‌های مخالف، اعتماد به نفس شورشی‌ها در هر دو تحولات فوریه و اکتبر 1917 و عوامل دیگری مثل سوسی اراده، تردیدها، ناقوانین در تصمیم‌گیری قاطع از سوی نیکولای دوم و غیره تاثیرگذار بوده. در ایران در گسترش روحیه انقلابی بی‌توجه شورشیان به اقدامات انعطاف‌پذیر سران رژیم هست. بی‌توجهی شورشیان به اقدامات سرکوبگرانه رژیم هست. وجود روحیه شهادت طلبی و فداکاری در راه آرمان، اعتقاد عمومی به قدرتمند نبودن رژیم و انتظار پیروزی سریع بر آن، از دست رفتن اعتماد به نفس هیئت حاکمه تاثیرگذار بود. در نیکاراگوئه بی‌توجهی شورشیان به اقدامات سرکوبگرانه و اعتماد به نفس شورشیان باعث گسترش روحیه انقلابی بود. خب تو بحث گسترش روحیه انقلابی هم باید به 3 مطلب توجه کنیم.
وجود یا عدم وجود روحیه انقلابی، میزان جمعیتی که دارای این روحیه است و شدت عمق روحیه. شواهد از وجود یک روحیه انقلابی در هر 4 تا کشور حکایت میکنه که در بین کشورها امر مشترک در زمینه روحیه انقلابی تداوم تا پیروزیه و این از ویژگی‌های عمومی روحیه انقلابی که مبارزه رو تحیا نبرد رو ببازه. در بین شاخصه‌های روحیه انقلابی که بیان کردیم، به جز شاخصه‌هایی که وجود این روحیه رو نشون میده، مواردی هم وجود داره که گاه کمتر بیانگر وجود این روحیه هستن، اما بیشتر باعث ایجاد تقویت این روحیه میشن. از نظر میزان جمعیتی که این روحیه رو دارا بودن، انقلاب ایران که در اون تظاهرات و اعتصابات عمومی به صورت فراگیر و کامل صورت گرفته بود، در رده اول قرار میگیره. درباره شدت عمق این روحیه اطلاعات به دست آمده نشون میده که در هر 4 تا کشور روحیه انقلابی شدید بوده، اما در عین حال روحیه انقلابی در ایران به نحو بارزتری مشاهده میشه، به طوری که آشکارا غیر قابل برگشت دیده میشه. تو بحث نقش آفرینی رهبری و ساختارها هم در فرانسه ما نقش میرابوها رو میبینیم، دانتونها و سایر رهبران انقلابی، تشکیل مجلس ملی و نقش برجسته اون، کمون پاریس، کلوب‌ها و گروه‌های سیاسی. توی روسیه نقش دسته پیشروها رو ما می‌بینیم و در واقع در فوریه نقش گروه‌ها و سوسیالیست‌های انقلابی، در فوریه نقش لنین و تروتسکی در اکتبر، نقش شوراها و احزاب و گاردهای صلح در اکتبر. در ایران نقش برجسته و قاطع حضرت امام خمینی رحمت الله علیه، نقش جوامع و سازمان‌های روحانیون، نقش مساجد و ائمه جماعات، نقش کمیته اعتصاب و کمیته استقلال از حضرت امام رحمت الله علیه، تشکل‌های ملی و چپ و نقش حاشیه‌ای را داریم. و در نیکاراگوئه ما می‌بینیم که نقش جبهه گروه‌های متحد از جمله کشیشان، نقش در واقع افراد که به عنوان رهبر گروه‌های مخالف بودند، اینها در نقش آفرینی رهبری و ساختارها تاثیرگذار بودند. خب ساختارهای دارای این نقش و میزان این نقش در واقع اشاره کردیم در وجود ساختارها به وجود در هر 4 تا انقلاب مشاهده میشه. اگر در انقلاب فرانسه مجلس ملی و سپس کمون پاریس پدید نمی‌آمد یا در واقع میرابو دانتون مثلا اینها نبودن، یا اگر در روسیه تشکل‌ها به ویژه در اکتبر حضور نداشتن، یا در ایران رهبری ویژه حضرت امام خمینی رحمت الله علیه و نهاد روحانیت شبکه مساجد وارد میدان نمی‌شدن، یا اگر مثلا در نیکاراگوئه جبهه گروه‌های مخالف و تلاش‌های نمی بود، آیا انقلاب‌های مورد نظر روی می‌دادند؟ با این همه نقش رهبری و ساختارها در این انقلاب‌ها به شکل نبوده، به طوری که در تحولاتی که منجر به پیروزی فوریه در روسیه میشه نقش نسبتاً پایینی اون هم تنها به برخی از ساختارها اختصاص داره، هرچند در جریاناتی که به پیروزی اکتبر انجامید نقش رهبری و ساختارها بسیار مهم و جدی بوده. همچنین گفتنی که به دلیل ماهیت مذهبی انقلاب ایران و مسلمان بودن مردم، ساختارها، نهاد روحانیت، ائمه جماعت و مساجد تونستن بیشتر قریب اتفاق مردم رو وارد صحنه انقلاب کنند. این خودش بالاخره یکی از اون برکاتی هست که وجود داره. خب حالا یه سری مسائل و چالش‌های بعد از انقلاب به وجود میاد که من میخوام راجعشون صحبت بکنیم در کل انقلاب‌ها، نه فقط انقلاب ایران، که بحث تریدور یا حرکت دوری انقلاب‌ها هست که میگن آقا انقلاب‌ها یه جایی تمام میشن. درست شد؟ خب ما میخوام این رو بررسی بکنیم و ببینیم که آیا در مورد همه انقلاب‌ها این میخواد اتفاق بیفته، این که نه، در واقع استثناءات داره و یا اصلا نظر درست و صحیحی نیستش. ببینید ما در مورد تریدور با وقوع هر انقلابی اولین پرسشی که به ذهن میرسه اینه که آیا انقلاب‌ها پایدار میمونن؟ فرجام این انقلاب چیه؟ سرنوشت تحولات پس از اون چگونه در هم خواهد بود؟ تاریخ شاهد وقوع انقلاب‌های متعددی بوده که نتونستن در برابر آسیب‌ها و چالش‌های داخلی و خارجی پایدار بمونن. برای مثال پس از انقلاب الجزایر استعمار فرانسه با شیوه‌های جدیدی به این کشور برگشت. برخی انقلاب‌ها هم از جمله انقلاب روسیه پس از پیروزی دچار انحصار قدرت و دیکتاتوری شدند. خب حالا در تقویم انقلابی فرانسه روز 9 ماه تریدور از سال سوم یعنی 20 ژوئیه 1974 میلادی روزیه که
در واقع دوران گروه‌های مخالف ما می‌بینیم که سرنگون میشن. در این اساس ما در واقع مشاهده می‌کنیم که این گروه‌های مخالف میان و در واقع اصطلاح ترمیده حرکت دوری به دیگر انقلاب‌های جهان هم اطلاق میشه که این اصطلاح رو به شکل عام به کار میبره. او قائل بود که کنترل شدید انقلابیون از سوی لنین زمینه‌های ترمیدور انقلاب سوسیالیستی رو فراهم میکنه. خب تعابیر جامعه شناسان و تئوری پردازان انقلاب از معنای ترمیدور در انقلاب به طور کلی متفاوته. گروهی اون رو واکنش آشکار علیه انقلاب میدونن که در نتیجه اون طبقات قدیمی به گونه‌ای به قدرت برمیگردن. برخی دیگر بر اون هستن که ترمیدور فروکش کردن هیجان و تب انقلابی که در زمان خود تندروها آغاز میشه. در تبیین علل ایجاد حرکت دوری میتونیم به دو مقوله اشاره بکنیم. یکی تمایل رهبران و مردم به حرکت از آرمانگرایی به سوی واقع‌گرایی و دیگری احساس نرسیدن به اهداف بلند مدت اعلام شده است. برخی از نظریه پردازان مخالف انقلاب معتقدند که همه انقلاب‌ها از مراحل سگانه پیش گفته می‌گذرند و انقلابیون پس از گذر از دوران آرمانی و رویایی متأثر از مشکلات روزمره و مدیریت جامعه در واقع به آن سان که ارزش‌ها و تب و تاب اولیه فروکش میکنه، امواج خیزان انقلاب در برخورد با ساحل واقعیت برمیگرده و انرژی‌های جمع شده رو پراکنده میکنه. در مقابل طرفداران انقلاب قائلند که رهایی ملل ستمدیده از قل و زنجیرهای اعصار قرون با در واقع اصلاح میسر نیستش. به همین خاطر در مقابل رژیم‌های پوسیده و استعماری و برای رسیدن به سعادت و عدالت اجتماعی راهی جز انقلاب و تداوم آرمان‌های آن وجود نداره. اون مثلا شخص مثل برینگتون وقتی میاد کالبد چکافی میکنه 4 انقلاب رو 3 انقلاب انگلستان، فرانسه و روسیه رو نسبت متفاوت با انقلاب آمریکا میدونه. خب از نظر او در این 3 انقلاب رژیم پیشین، میانه‌روها، تندروها پدیده حرکت دوری رو تقریبا به یک شکل به وجود آوردن. در انقلاب انگلستان سلطنت طلبها و طرفداران کلیسای رسمی، حامیان دولت پیشین و هواداران پارلمان و کلیسای دولتی میانه‌روها رو تشکیل میدادن. در سال 1646 میلادی پادشاه انگلستان دستگیر میشه، با اخراج 11 نفر از دولت ثروت محافظه‌کاران هم از سوی میانه‌روها مصادره میشه تا اینکه 2 سال بعد با شکست اسکاتلندی‌ها از کرامل و تشکیل حکومت مشترک المنافع انگلیس، حکومت میانه‌روها هم پایان پیدا میکنه. خب ما الان میبینیم که خب گروه‌های مختلف اینها رو تجربه کردن و حالا ما میخوایم یک نقدی داشته باشیم بر نظریه حرکت دوری و اون رو در واقع از منظری رد بکنیم. ببینید برینگتون تا حدی تونسته حرکت انقلابی مورد بررسی خودش رو از مسیر مشخصی توضیح بده. احتمال به قدرت رسیدن میانه‌روها پس از پیروزی انقلاب بسیار زیاده، چرا که اونها از موقعیت و تحصیلات بالاتری برخوردارن و از سوی بهتر میتونن منافع گروه‌های مختلف رو تامین کنن. از سمت دیگه به بقای حکومت اونها نمیتونیم چندان امیدوار باشیم، چون اونها به دلیل برخورداری از روحیه سازشکارانه به سهل‌انگاری متهم میشن و نمیتونن انتظارات گروه‌های مختلف خاص انقلابیون رو برآورده کنن. در نظریه حرکت دوری که در واقع در انقلاب‌ها مطرح است، کتاب برینگتون با توجه به تاریخ چاپ اون 1965 در اوج اثبات‌گرایی و تقلید علوم اجتماعی از علوم طبیعی نوشته شده. داریم نقد می‌کنیم این حرکت رو ها. این چیزی که نوشته شده نقدش می‌کنیم، یعنی ما در واقع با اون صورت که میگن قبول نداریم که هر انقلابی برمیگرده سر جای خودش. هر چند روش‌های علمی تا حدودی به حوزه علوم انسانی وارد شده، لکن کلیتی که در قضایای تجربی وجود داره با توجه به محدودیت‌های علوم انسانی به قضایای اجتماعی قابل سریان نیستش. به همین خاطر تأمین مراحل انقلاب هنوز فرصت داریم، هنوز زمان داریم. پس تأمین مراحل انقلاب فرانسه به کلیه انقلاب‌ها از نظر روانشناختی با چالش روبروه. در انقلاب‌ها جبر حاکم نیست و از سوی در این باره نمیتونیم برای همه جوامع این نسخه واحد بپیچیم که خب هر شکلی های این 4 انقلاب برای ایجاد قضایای مختلف مورد نیاز دانشمندان کافی نیست. هرچند به کمک همین واقعیت‌ها میتونیم نظریه‌های آزمایشی برینگتون رو هم بیازماییم. در واقع مدل برینگتون رو نمیتونیم نظریه بنامیم. اصلا نظریه نیست. حرکت دوری نمیتونه برای همه انقلاب‌ها وجود داشته باشه، چون او در پی توصیف شرایط و نتایج انقلابه و اصلا به عمل نمیپردازه. از طرف دیگه نشانه‌هایی برای انقلاب‌ها امری حتمی و جبری نیست.
علوم اجتماعی خاصه در عصر جنبش اجتماعی و پایان یافتن دوران کشورگشایی به سختی میتونن دست به پیشبینی بزنن. انقلاب‌ها چهارراه‌های حوادث تاریخی هستند و چون به ندرت اتفاق می‌افتند نمیتونیم اونها رو دقیقاً پیشبینی بکنیم. البته برخی از وقایع اجتماعی قابل پیشبینی هستند، اما در واقع عوامل وقوع هر انقلاب آنچنان بسیارن که نمیتونیم اونها رو برداشتیم. خب تحلیل برینگتون تحلیل کلی‌تر از رفتار فرد، روانشناسی اجتماعی و جامعه شناسی. وقتی از وقوع انقلاب‌ها یا افول امپراتوری‌ها صحبت میشه و در واقع حرف میزنیم، در حقیقت به نوعی پیشبینی دست دادیم. خب دانشمندان در خصوص امکان پیشبینی در علوم اجتماعی به اجماع خاصی دست پیدا نکردند. از یک سو متغیرهای دخیل در امور اجتماعی بیشمار هستند و از سوی دیگه نمیتونیم اونها رو اندازه‌گیری یا دوباره تجربه بکنیم. در این تئوری کلیت و جامعیتی وجود نداره. مدل حرکت دوری یا تاریخ طبیعی انقلاب پرتاب روشنگری بر سیر تاریخی در واقع میاندازه، اما با این همه کشمکش‌های سیاسی در طی انقلاب تنها به منازعه میان تندروها و میانه‌روها محدود نمیشه، بلکه با توجه به ماهیت اجتماعی هر انقلابی ممکنه چندین نیروی سیاسی عمده با همدیگه درگیر بشن. خب این نیروهای راستگرا هستن، میانه‌رو هستن، چپگرا هستن، چپ افراطی هستن، ضد انقلاب هستن و گروه‌های از این دست. پس اینکه ما بیایم محدودش بکنیم تو دو تا گروه بگیم میانه‌رو و تندرو میان با هم دیگه دعوا میکنن و انقلاب برمیگرده سرجاش، چه چیز بیهوده است. برینگتون بر این باور بود که اصطلاح حرکت دوری مفهوم نسبی و مشککه. از نگاه او حرکت دوری مفهوم و تاریخ دقیقی در انقلاب‌ها نداره، بلکه تنها میتونه شدت و ضعف یا اشکال مختلف سیاسی، اقتصادی و اجتماعی رو داشته باشه. پس ما میبینیم که امکان پذیر نیست که بگیم بحران حرکت دوری یک انقلاب معین مثلا در ساعت 4 و 3 دقیقه بعد از ظهر 6 بهمن نمیدونم فلان سال معین پایان پیدا میکنه. چیزی که متاسفانه برخی ها فکر کردن مثلا انقلاب ایران رو میتونن پیش بینی بکنن که در واقع حرکت دوری میگیره و برمیگرده به حرکت قبل خودش، که در واقع خیال خام و باطل میکنن و ابداً چنین اتفاقی نخواهد افتاد و به کوری چشم اونها ما در دهه دوم انقلابمون پرقدرت‌تر با اتکاب جوانان عزیزمون انشاءالله با پیش رو قرار دادن بیانیه گام دوم به تمدن بزرگ اسلامی خواهیم رسید و انشاءالله زمینه رو برای ظهور حضرت حجت عجل الله تعالی فرجه الشریف اللهم صل علی محمد و آل محمد عجل فرجه انشاءالله ایجاد خواهیم کرد. فقط این دیگه همت شما جوانها رو میطلبه با توجه به بیانیه گام دوم، با توجه به مسائلی که گفته شد انشاءالله در واقع جلو بریم و کار رو پیش ببریم. خب سلامت بشید، شما خسته نباشید. اما ما هنوز کلاسمون تمام نشد. خب عزیزان دقت کنید،